TSLX KR2 اینجا ساعتی که به خاطر ابعادش مورد پسند کسایی که دوست دارن ساعت بزرگ روی مچ خودشون ببندن. پس این ساعت حدوداً 3,500,000 تومانی اینجا تو استودیو هیلاتل اومده برای یه بررسی کامل. تو ادامه ویدیو راجع به تغییر بندش هم یه توصیه میکنم که به نظرم ظاهر ساعت رو خیلی شیک‌تر میکنه و باید بگم به خاطر که این ویدیو هیچ اسپانسری نداره پس ما هم هیچ محدودیتی برای گفتن بدیهای TSLX KR2 نداریم. تا آخر ویدیو همراه ما باشید ببینید که ارزش خرید داره یا نه. سایز صفحه نمایش این ساعت گید 1.43 اینچه. نوع صفحه نمایش آمولد هست و ویژگی آلویز آن دیسپلی یا صفحه همیشه روشن رو داره. روشنایی تصویر بالایی داره. 1000 نیت روشنایی تصویره که کمک میکنه تو طول روز بدون هیچ مشکلی و بدون کم رنگ احساس کردن صفحه نمایش باش کار بکنی. تراکم پیکسلی 466x466 باعث میشه کیفیت تصویر بالا باشه. پس در واقع صفحه نمایش بزرگ KR2 هم رنگ و لعاب خوبی داره، هم جزئیات، رزولوشن و کیفیت تصویر بالایی داره. اما یه نقطه ضعف هم داره این صفحه نمایش و اونم این حاشیه به نسبت بزرگه. اگه این حاشیه کمی کوچکتر بود و صفحه نمایش بازم بزرگتر میشد خیلی جذاب‌تر میشد. بریم سراغ بدنه. جنس بدنه متال هست. 3 تا کلید داریم که وسطی هم اسکرول میشه که هم حالت فشاری کار میکنه، اما کلید بالا و پایین فقط به صورت ضربه یا فشار کار میکنن. بند سیلیکونی که داخل جعبه هست بند کاتوکلفت و یوغوریه. البته یه بند دیگه هم هست که دو رنگه و میتونید که شما از این استفاده کنید، از این مگنتیا که اینطوری دالبره که معمولا هم زرد و مشکی هست داخلش. برای اینکه دقت داده‌های سلامتی که اندازه‌گیری میکنه بیشتر بشه و بالاتر باشه TSLX اومده از الگوریتمی استفاده کرده که ترکیب اون الگوریتم و داده‌ای که از ضربان قلب شما گرفته میشه باعث میشه که 40% دقت اون عددی که به شما نشون میده بالاتر بره. برای تست این موضوع ما ضربان قلب هم با این دستگاه که مخصوص اصلا اندازه‌گیری ضربان اکسیژن و حتی تو بیمارستان استفاده میشه تست میکنیم، با ساعت هم میگیریم و واقعا این کار فکر میکنم باعث شده دقت بالاتر بره. این دستگاه ما عدد 81 نشون داد و ساعت عدد 82. اختلاف خیلی کمه و دقت اندازه‌گیری ضربان قلب توی این مدل ساعت بالا رفته. اما تو آپشن‌های سلامتی یه موضوع دیگه هم وجود داره. بادی انرژی خودش میاد 3 تا ویژگی سلامتی شما یعنی میزان استرس شما، ضربان قلب و اکسیژن شما رو اندازه‌گیری میکنه هر 30 دقیقه یک بار. وقتی ساعت هوشمندی که داری استفاده میکنی هم میکروفون داشته باشه هم اسپیکر، تو میتونی به عنوان یه پلیر هم حتی ازش استفاده کنی، یعنی میتونی باهاش موزیک هم پخش بکنی. شاید خیلی منطقی نباشه ولی خب این قابلیت رو داره. از طرف دیگه میتونی مکالمه هم باهاش بکنی و اگه دستت بند بود یا هندزفری بلوتوث نداشتی با خود ساعت میتونی بدون اینکه به گوشیت نیاز داشته باشی صحبت بکنی و مکالمت رو انجام بدی. راستی یه چیز خیلی مهم دیگه اینه که ویبره داشته باشه ساعت هوشمند که اگه خواستی سایلنتش بذاری و زنگی ازش در نیاد ولی خودت رو مچت با لرزش ساعت متوجه بشی که نوتیفیکیشن یا پیامی داری. تجربه و حسی که موقع کار کردن با یه ساعت داری به خیلی از عوامل بستگی داره. یکی از اونها که خیلی هم مهمه پردازنده است. هرچی پردازنده قوی تر باشه میتونن سیستم عامل بهتر و جذابتری روش پیاده بکنن و نتیجهش میشه که شما وقتی دارید با ساعت کار میکنید کیفیت کار کردن شما بالا میره. در واقع روونتر میتونی با ساعت کار بکنی. سرعت ورق زدن توی منو خیلی بالاتر میره و همه اینا به کمک یه پردازنده 2 هسته‌ای که داخل مغز این ساعت قرار گرفته میسر شده. میسر کلمه سختیه یعنی اتفاق افتاده. کنار این پردازنده قوی که وجود داره سیستم عامل TSLX OS یه رابطه کاوری خوب و با کیفیت داره که باعث شده وقتی تو منو داری میچرخی هم چشم نواز باشه، طرح‌های گرافیکی که وجود داره همین که یوزر فرندلی باشه و راحت بتونی تو منو کار بکنی، سخت نباشه وارد شدن به یه قسمت، تغییر یکی از جزئیات و برگشتن به صفحه اصلی ساعت. از ویژگی‌های دیگه خوب رابطه کاوریش میتونم به صفحه کویک اکشن یا صفحه دومی که داره اشاره بکنم. از سمت چپ که به راست میکشید یه منوی کوچیکی باز میشه که در البته قابلیت شخصی سازی هم داره از تو دل اپلیکیشن و اینجا یه سری موارد که خیلی اهمیت بیشتری برای شما دارن در دسترسن. این کمک میکنه که راحت‌تر بتونی از ساعت استفاده بکنی. تو این منوی کویک اکشن قسمت پایین نوتیفیکیشن هم همینجاست و میتونید از اینجا دسترسی داشته باشید به پیامایی که براتون میاد.
راستی کاملا از پشتیبانی فارسی خیالتون راحت باشه که هیچ مشکلی نیست، البته فقط توی پیام ها و نمیتونید زبان ساعت رو کلا توی تنظیمات تغییر بدید و بذارید رو فارسی. البته این ویژگی هم بستگی به این داره که کدوم یکی از پک های کیسلک KR2 رو شما تهیه کرده باشید. طبق مشخصاتی که پشت جعبه نوشته توی یکی از پارت نامبرها در واقع پشتیبانی از زبان فارسی حتی برای تنظیمات هم وجود داره. تو صفحه اصلی ساعت که هستید از بالا به پایین بکشید، اینجا هم به یه سری از قابلیت‌های مهم شما دسترسی دارید. مثلا میتونید نور ساعت رو کم و زیاد بکنید یا میتونید دو نات دیسترب رو روشن و خاموش بکنید و یه سری ویژگی‌های اینطوری. راستی برای منو هم 3 تا استایل کلی هست که میتونید بین اونها انتخاب بکنید تا شکل قرارگیری آیکون ها تو منو اونطوری که دلتون میخواد باشه. تو منو که میچرخیدم 4 تا بازی هم دیدم. درسته که مینی گیمن و خیلی بازی خفن و با گرافیک بالایی نیستن، ولی خب سرگرم کنندن و یه تایمی که شاید حوصله‌تون سر رفته باشه میتونه وقت شما رو پر کنه. حتما یکی از مهمترین ویژگی‌های یه ساعت هوشمند باتری که اون داره، اینکه چقدر شارژ نگه می‌داره و چقدر میتونید شما رو دستتون ببندید بدون که نیاز به شارژ داشته باشید. KR2 رو اگه آلویزان دیسپلی استفاده کنید و همیشه صفحه‌اش روشن باشه تقریبا 2 روز تا 3 روز میتونید ازش استفاده کنید. اما اگه آلویزان دیسپلیتون خاموش باشه ولی استفادهتون خیلی زیاد باشه حدوداً 4 روز میتونید ازش استفاده کنید. با حالاتی که یه استفاده نرمال معمولی داشته باشید و صفحه ساعت هم خاموش باشه و آلویزان دیسپلی روشن نباشه تا 14 روز یعنی 2 هفته هم میتونید ازش استفاده کنید. یه حالت هم اینه که کلا به گوشی وصل نباشه و فقط به عنوان یه ساعت بهش نگاه بکنید، نه به عنوان یه ساعت دیجیتال. تو این حالت ماکسیموم زمان نگهداری شارژ رو داره و تقریبا تا نزدیک 50 روز میتونه روشن بمونه. این باتری 360 میلی آمپری که تو دل این ساعت هست با توجه به یه پردازنده 2 هسته‌ای و کیفیت تصویر و رنگ و نور و حتی روشنایی زیاد تصویر به نظرم باتری قویه که میتونه اینقدر زمان نگهداری شارژ داشته باشه و کمک میکنه که شما استفاده راحتی از این ساعت داشته باشی و اذیت نشی توی شارژ کردنش. اما زمان شارژ شدن خود ساعت به صورت کامل هم حدوداً 2 ساعته که باز زمان زیادی نیست و شارژر به صورت مگنتی پشت ساعت میچسبه. نکته بعدی اینه که 100 تا حالت ورزشی برای شما وجود داره تا بین اینا شما بتونید انتخاب بکنید اون فعالیتی که در حال انجام دادن هستید و هرچی این فعالیت دقیق‌تر باشه به اون کاری که واقعا دارید میکنید، خب دقت اندازه‌گیری کالری بالاتر میره. برای همینه که تعداد حالت‌های ورزشی خیلی اهمیت داره. هرچی ورزش‌های بیشتری باشه خیلی انتخاب راحت‌تری ما داریم و در واقع اون داده سلامتی که در نهایت به ما میده دقیق‌تر میشه. کیسلک برای ساعت‌های مختلفش اپلیکیشن‌های مختلفی داره که برای KR2 اسم اپلیکیشن خود کیسلک بدون هیچ پسوند و پیشوندی. اپلیکیشن کیسلک رو وصل می‌کنیم و ساعت رو وصل می‌کنیم به اپلیکیشن و به گوشی خودمون. راستی همینجا هم بگم که به واسطه استفاده از بلوتوث 53 و کلا یه اپلیکیشن خوب ارتباط ساعت و گوشی خیلی سریع و بدون مشکل انجام میشه، چون تو بعضی ساعت هوشمندا وصل کردن به اپلیکیشن یه کمی مشکل سازه، اما اینجا خیلی سریع و راحت اتفاق میفته. توی اپلیکیشن اولین چیزی که به نظرتون میرسه یا به نظر من رسید قسمت اول مای فیسز. کلی واچ فیس مختلف وجود داره، بیش از 200 تا که تازه بعضی از اینا متحرک یا داینامیکن. علاوه بر اینکه واچ فیس ها متفاوت و جذابن، تو حالت آلویزان دیسپلی که قرار بگیرن واچ فیس ها صفحه های مختلفی رو برای اون حالت در نظر گرفتن. یعنی شما آلویزان دیسپلی های مختلفی هم دارید که میتونید بین اونا انتخاب بکنید. میتونید واچ فیس خودتون یا اون چیزی که دوست دارید هم شخصی سازی بکنید و کاستوم بکنید. هیچ مشکلی وجود نداره، ولی دقت کنید که همه این 200 تا رو نمیتونید رو ساعتت داشته باشید. اینجا تو اپلیکیشن هست، میتونید چند تا رو ساعتتون سیو داشته باشید و بعدش مجبورید پاک کنید، جایگزین هم دیگه بکنید. تو اپلیکیشن کمی میایم پایین‌تر تو قسمت ریمایندر شستن دست یا خوردن آب خیلی کمکتون میکنه که در واقع بازم به سلامتیتون بیشتر دقت بکنید. بازم کمی پایین‌تر که اسکرول بکنید جنرال فانکشن، شما ویژگی‌های اصلی که از توی اپلیکیشن میتونید تنظیم بکنید اینجا هست. مثلا میتونید کانتکت سیو بکنید یا میتونید که از گزینه فایند مای واچ استفاده بکنید اگه ساعتتو توی محیطی گم کردی و پیداش بکنید. اما پایین‌تر یه گزینه هست که
اوتو ترک، همون بادی انرژی که اول ویدیو براتون توضیح دادم و اینجا شما میتونید تنظیم بکنید و روشن و خاموش بکنید در واقع، که با روشن کردن آیتمای ضربان قلب، اکسیژن خون و استرس میاد هر کدوم از این ویژگی‌ها رو هر 30 دقیقه یک بار اندازه‌گیری میکنه. برای ضربان قلب بر اساس شرایط خودتون و سنتون میتونید مینیمم و ماکسیمم ضربان قلبی که احساس میکنید برای شما مطمئنه رو اینجا وارد بکنید تا اگه کمتر یا بیشتر از اون شد حتما بهتون هشدار بده. برای اکسیژن خون هم میتونید حداقل درصدی که فکر میکنید برای سن شما منطقیه رو وارد بکنید، اما برای استرس فقط میتونید زمان اندازه‌گیری رو انتخاب بکنید و بازه رو بیشتر بکنید. تو قسمت پایینی واچ ستینگ هست و شما میتونید که زبان ساعت هم از اینجا تغییر بدید. یکی دو تا آپشن دیگه هم هست که مثلا میتونید انتخاب بکنید با بالا آوردن دست صفحه ساعت روشن بشه یا نه و آپشن های دیگه. رسیدیم به جنبندی هیلاتلی KR2. یه صفحه نمایش 240 هرتزی 60 فریم بر ثانیه 1.43 آمولد با کیفیت که رنگ و لعاب خوبی داشت. یه پردازنده 2 هسته‌ای که روونی خیلی خوبی رو به وجود آورده بود، در کنار استفاده از کی سلکت OS که رابطه کاوری جذابی داشت و یه پکیج عالی رو با هم دیگه تکمیل کردن. یه باتری که از خیلی ساعت هوشمنده پرچم‌دار هم حتی میتونه قوی‌تر عمل بکنه و نگهداری شارژ خوبی داره. بدنه و متریال ساخت با کیفیت و جنس مناسب. به علاوه اینکه این ساعت در مقابل رطوبت و گرد و غبار هم مقاومه و استاندارد IP68 رو داره، یعنی حتی در حد شنا کردن شما میتونید از این ساعت استفاده بکنید. کل این ویژگی‌های مهمی که بهتون گفتم در کنار قیمت 3,500,000 تومانیش اگر قرار بدیم می‌بینیم که این ساعت یکی از ساعتایی که خیلی ارزش خرید داره و به نظرم یه پیشنهاد مناسب با توجه به مجموعه ویژگی‌هایی که داره برای کسایی که میخوان تو این رنج قیمت یه ساعت هوشمند بخرن. دمتون گرم ویدیو رو تا اینجا دیدید و امیدوارم که تا انتهای ویدیو حتما هیلاتلی شده باشید.